سلام، تو این ویدیو میخوایم یک پلاگین معرفی بکنیم برای کمک به رفع مشکل فرکانسی ماسکینگ یا همپوشانی فرکانسی. قبلا توی یک پست تحت عنوان 4 قابلیت فاب فیلتر پرو Q3 نشون دادیم که چطور میشه با اون پلاگین محدوده ای که دو تا صدا همپوشانی زیادی دارن رو پیدا کرد. اگر اون پست رو ندیدید حتما ببینید. اما تو این پست میخوایم یه پلاگین دیگر رو معرفی بکنیم که اون علاوه بر نمایش اون محدوده حتی راهکارم برای حلش ارائه میده و این پلاگین اسمش هست ترک اسپیسر از کمپانی ویو فکتوری. این پلاگین بسیار بسیار ساختار ساده‌ای داره و من توی این پروژه جهت فقط نمایش عملکرد این پلاگین یه صدای کیک و یه صدای بیس آوردم و در واقع این پلاگین رو روی بیس میذارم تا در واقع فرض میکنیم که این دوتا صدا با هم دیگه همپوشانی دارن، میخوایم حلش بکنیم. خب وقتی که این پلاگین رو روی بیس گذاشتم، اولین کاری که میکنم خب پلی میکنم پروژه رو ببینیم چه کار میکنه این پلاگین. ببینید یه نمودار آبی رنگ داره که در واقع داره همون لاینی رو به ما نمایش میده که پلاگین رو روش اینسرت کردیم. حالا اگر بیایم این پلاگین رو ساید چین بکنیم با کیکمون، اتفاقی که میفته با نمودار سفید رنگ کیک رو نمایش میده و با نمودار آبی رنگ بیس رو نمایش میده. محدوده ای که این دوتا صدا با هم دیگه همپوشانی دارن رو در واقع نمایش میده و سعی میکنه اون رو با هم دیگه ساید چین بکنه و کنترل بکنه. همونطوری که دیدید وقتی این کارو کردیم تقریبا دیگه بیسمون شنیده نشد. یه بار دیگه بشنویم. خب حالا میایم سراغ نابهای این پلاگین تا ببینیم که به چه شکل کار میکنه. ببینید یه ناب خیلی بزرگ داره که اماونت هست، مقدار عملکرد پلاگین رو مشخص میکنه. قدرت پلاگین توی عمل ساید چین رو مشخص میکنه که ما میتونیم اینجا یه مقدار کمترش بکنیم. بعد دو تا ناب دیگه اینجا داره که یه لوکات و یا هایکات هست. ببینید بچه‌ها این هایکات و لوکات، هایکات و لوکاتی نیست که روی صدا اعمال بشه. هایکات و لوکاتیه که روی ساید چین داره. در واقع وقتی که من بیام این پلاگین رو هایکاتش رو فعال بکنم، دیگه پلاگین من کاری با های فرکانس کیک نداره توی ساید چین بیس و فقط لو فرکانسش رو میشنوه. خب من اومدم یه مقدار امانت رو کم کردم، یه مقدارم هایکات دادم. حالا نتیجه رو ببینیم. اینجا اگر دکمه آبی رنگ رو بزنید با فعال کردن این منوی ساید چین میتونید صدای خود ساید چین رو بشنوید، یعنی صدای کیکتون که البته هایکات هم شده رو به شما نمایش میده و براتون پخش میکنه. بعد اینجا اتک و ریلیس دارید که میتونید با کم و زیاد کردن اینها تاثیر بذارید روی داینامیک و در واقع چسبندگی کیک و بیستون با هم دیگه. حالا باید اینا رو کم و زیاد کنید و بشنوید. خب حالا بچه‌ها ببینید قبل و بعد این پلاگین رو با هم مقایسه می‌کنیم. وقتی که پلاگین کار نمی‌کنه، وقتی کار می‌کنه، دو تا اتفاق افتاد. یه مقدار صدامون شفافتر شد، هم کیکمون هم بیسمون و هم چسبیدن به هم دیگه. حالا میتونیم یه مقدار بیشترش کنیم تا تاثیرش رو بیشتر بذاره. حالا ما تو این مثال یک کیک و بیس رو آوردیم که عملکرد پلاگین رو نشون بدیم، ولی مثلا روی وکال و پیانو، وکال و پاور کورد گیتار الکتریکی یا هر صدایی که احساس میکنید همپوشانی فرکانسی داره میتونید یه همچین عملی رو انجام بدید. ولی نکته بسیار مهم اینه که بچه‌ها قرار نیست شما رو تمام لایناتون حالا اینو بذارید و فعال بکنید. شما مهندس صدا هستید، شما باید تشخیص بدید که کدوم لاین های شما با هم تداخل فرکانسی دارن و نیاز به یک همچین دارویی برای درمان اون مشکل هست. و بعدم که از این پلاگین استفاده کردید، باز شما باید تشخیص بدید که آیا پلاگین عملکرد خوبی داره یا نه. اینطور عمل نکنید که حالا این تکنیک رو یاد گرفتیم رو تمام صداهامون بذاریم. اگر این پلاگین رو ندارید میتونید کلمه لینک رو دایرکت برای ما ارسال بکنید. لینک دانلود این پلاگین براتون ارسال میشه. حتما این پست رو لایک کنید، سیو کنید و ما رو فالو داشته باشید برای پست‌های بعدی.